به نام خداوند جان و خرد. داستان گفتگوی حضرت موسی با گوساله پرست. مثنوی معنوی مولانا، دفتر دوم. حضرت موسی به یکی از کسانی که در غیب او به سامری روی آورد و گوساله پرست شده بود فرمود: من این همه معجزه بر تو نمایاندم، آب دریاها را شکافتم، شما را از فرعون و فرعونیان نجات بخشیدم. 40 سال در صحرا برای شما غذا از آسمان بارید، از دل سنگ چشمه‌های آب گوارا جوشید و بسیاری از این معجزات. چطور شد که آن همه معجزات را باور نکردی، ولی تا گوساله زرین سامری که با سحر و جادوی او به سخن گفتن پرداخت به او ایمان آوردی و از من بریدی؟ گفت موسی با یکی مست خیال، کی بداندیش از شقاوت و ضلال. 100 گمانت بود در پیغمبریم، با چنین برهان و این خلق کریم. 100 هزاران معجزه دیدی ز من، 100 خیالت می فزود و شک و ظن. از خیال و وسوسه تنگ آمدی، طعن بر پیغمبریم می زدی. گرد از دریا برآوردم عیان، تا رهیدیت از شر فرعونیان. ز آسمان 40 سال کاس و خوان رسید، وز دعایم جوی از سنگی دوید. این و 100 چندین و چندین گرم و سرد، از تو ای سرد آن توهم کم نکرد. بانگ زد گوساله ای از جادویی، سجده کردی که خدای من تویی. آن توهمات را سیلاب برد، زیرکی باردت را خواب برد. چون نبودی بدگمان در حق او، چون نهادی سر چنان ای زشت رو. چون خیالت نامد از تزویر او، وز فساد و سحر احمق گیر او. سامری خود که باشد ای سگان، که خدایی برتراشد در جهان. چون در این تزویر او یک دل شدی، وز همه اشکال ها عاطل شدی. پیش گاوی سجده کردی از خری، گشت عقلت صید سحر سامری. چشم دزدیدی ز نور ذوالجلال، اینت جهل وافر و عین ضلال. شه بر آن عقل و گزینش که تو راست، چون تو کان جهل را کشتن سزاست. گاو زرین بانگ کرد آخر چه گفت، کاحمقان را این همه رغبت شگفت. زان عجبتر دیده ایت از من بسی، لیک حق را کی پذیرد هر خسی. باطلان را چه رباید باطلی، عاطلان را چه خوش آید عاطلی. زانکه هر جنسی رباید جنس خود، گاو سوی شیر نر کی رو نهد. اوایل داستان اعتماد کردن به وفای خرس، آنجا که مرد رهگذر به پهلوان هشدار می دهد که از خرس دوری کند و او این پند را نمیپذیرد، مولوی می گوید: در جهان ما اغلب مردمان به علت اسارت و بندگی که نسبت به نفس خود دارند، رهنمودها و پندهای آموزنده بزرگان و اولیا را با دیده تردید و شک نگاه می کنند و کمتر توصیه های آنان را می شنوند و به کار می گیرند. آن پهلوان نیز این گونه بود. او نیز به خرس که نماد مردمان ابله است، بیشتر از آدم دانایی مانند آن رهگذر اعتماد کرد و نتیجه مرگباری هم برای او به بار آورد. خود نیامد هیچ از خبث سرش، یک گمان نیک
اندر خاطرش، ظن نیکش جملگی بر خرس بود، او مگر مر خرس را هم جنس بود. عاقلی را از سگی تهمت نهاد، خرس را دانست اهل مهر و داد. اینجاست که مولوی همین داستان گفتگوی حضرت موسی با گوساله پرست را نقل می کند. در این داستان حضرت موسی نماد عقل کل و گوساله پرست نماد عقل جزوی است که سودجوست، فرصت طلب است و هر جا که نفس او را خوش بیاید به سوی او گرایش می‌یابد. دیده بینا که سیرت زیبای حقیقت را از صورت زشت و باطل تشخیص می‌دهد، از نظر مولوی این گونه پدید می‌آید: صاف کردن و صیقل زدن آینه دل. آینه دل صاف باید تا در او، واشناسی صورت زشت از نکو.